سیستم کامپیوتر فعلی منه و 3 سال و نیمه که دارمش، ولی کم کم داره اذیتم میکنه. خیلی باگ داره، سرعتش خیلی پایینه و خیلی قدیمی شده. از مشخصات این سیستم بخوام بهتون بگم بچه‌ها، مادربرد این سیستم ایسوس Z390، رمش سرجم 16 گیگ، یعنی دو تا رم 8 گیگ داخلش هست. سی پی یوش کورای 9 9900K و کارت گرافیکش RTX 2070 که دیگه خیلی قدیمی شده. و اینم از سیستم جدید ما. البته سیستم جدید ما هنوز سرهم نشده، یعنی ما باید تمام این خطواتی رو که اینجا می‌بینید همه رو سرجم کنیم، ببندیمش و تست کنیم و روش ما برای سیستم جدیدمون یه دونه سی پی یو خریدیم، رم 64 گیگ SSD، خمیر مخصوص سی پی یو، یه دونه مادربرد Z790H گیمینگ ایسوس، یه دونه پاور 1200 و دو تا فن که ما قراره یکی از این دو تا فن رو روی سیستممون نصب کنیم. خب آقا ما این میز جدیدمون آوردیم و وسیله‌هامون رو خیلی خوشگل اینجا چیدیم که شما میتونید خیلی قشنگ ما رو ببینید. و اول از همه بریم برای آنباکسینگ جعبه کیسمون. بچه‌ها امینم متخصص کامپیوتره و هیچ مدرکی هم نداره. آقا اول از همه شما این جعبه رو که باز می‌کنید بالاش اینجوری یه دونه ابره. ما این ابر رو که در بیاریم کیسمون رو می‌بینید. بچه‌ها کیسمون رو رنگ سفید گرفتم. این چرا؟ سفید دوست دارم. سفید دوست ندارم، مشکی دوست دارم، ولی لامپای RGB شو خیلی قشنگ‌تر رو سفید می‌تونید ببینید. بچه‌ها یکی از خوبی‌های این کیس اینه که اینجا رو می‌گیری، آره همینجا رو بکن. به همین آسونی باز میشه. ببین این کیسو خواستم بخرم، من دقت کردم این بالا تایپ سی داشته باشه، بعد دو تا از این یو اس بی 3 هم داشته باشه، چون معمولا خیلی از کیسایی که می‌خرید یو اس بی 3 بالاش نداره و سرعت انتقال خیلی پایینه. بعد چیزی که من نیاز دارم به عنوان یک یوتیوبر، پورت یو اس بی و پورت تایپ سی. خب بچه‌ها این از مادربرد ما، مادربرد ایسوس ROG Strix Z790H گیمینگ وای فای، یعنی وای فای هم داره. بچه‌ها اگه بخوام آنباکسینگش بکنیم، به به. بچه‌ها این از مادربرد ما خیلی خوشگله. بعد این پشت ببینید بچه‌ها کلی پورت یو اس بی داره، حتی دو تا تایپ سی هم داره که این خیلی خوبه. خب آقا بریم برای اولین مرحله ما، یعنی نصب مادربرد. و همین بذارید من خودم بذارمش این داخل. این برام الان داخله. آره اونا پیچاشو ببندم. آره اونا پیچاشو اونجاست. دمش شماجه پیچم گذاشتم. این همه وسیله داره، با دندون داره جر. چیکار کنیم؟ 50 تا دونه چاقو تو خونش داره. بچه پایینم دیگه. یعنی همیشه من با دستام این چیزو انجام بدم، این کارو انجام بدم. بریم که اولین پیچا رو ما روی این مادربردمون نصب کنیم. ریدم یه پیچی من ریدم 17 تا پیچ انداختم تو. من سر کارم همینه، واسه همین دوباره اخراج شدم. سی پی یو ما، سی پی یو 14900KS اینتل. دقیقاً بالاتر از این مدل هست تو بازار. یه مدل رایزن داده که میگن خیلی بابا حالا مایه‌مون نکن دیگه. بالاتر از اول. آقا بریم برای آنباکسینگ این سی پی یو با چاقوی میوه خوری. واقعا اینجاش خیلی اسموته. نگاه ببین چجوریه؟ واسه اونجوری نباید باشه. این سی پی یو اینجا وای میسته. آها وای میسته. حواسم نبود، ببخشید ما به چیزای گرون عادت نداریم. ما فقط لپ آنباکسینگ می‌کردیم یه مدت. خب آقا جعبه‌اش از این جعبه زعفروناست واقعا. به به اینم از سی پی یو ما سنگینه. ایوان یه ذره سنگینه. نه ولی یه چیز بهتون میگم، من می‌خواستم اول از همه 14900K بگیرم که امین منو راضی کرد، یعنی با اون صحبت کرد گفت KS بگیر خیلی بهتره. بگیرش تو دسته؟ چی رو؟ خیلی بد. بعد یه سال این پشت و روش کجاست؟ با تیشرتش. یعنی از چه سمتی بعد اینو سوار کرد مهم نیست. خود سی پی رو نگاه کن ببین کجا. یه فلش اینجوریه. خب الان این کدوم برمی میفته؟ چه میدونم این پایین اینجوری دیگه. بذار من بذار خودم میندازم، ما مشکلی نداره. اینجوری دیگه ایزی بابا. بیا اینم میبندی. نه خمیر رو بذار نبند اونجوری جمع خمیری که الان نمیزنم. خب خفه شد یعنی. خب این از مادربرد ما و سی پی یومون که تونستیم نصبشون کنیم و بریم برای ادامه خطوات و الان قدم بعدی ما میتونیم پاور رو ببندیم. دقیقاً ما بریم برای آنباکسینگ پاورمون. یه چیز جالب بهتون بگم، اول از همه من این پاور 750 گرفتم، ولی یکی از بچه‌ها من گفت که 750 خیلی پایینه، گفت 1200 بعد بگیرید. آقا بریم برای آنباکسینگش. کلی خرس و پرت که اینجا گذاشتن. خیلی اینو گرون گرفتی نه؟ چقدر کار. این پاور تقریبا 280 یورو بهم در اومد، ولی یه دونه از این کابلا بهمون دادن که برای انگلیسه، این برای آلمان نیست، برای دبی هم هست و یه دونه کابل اینجوری بهمون داد که مخصوص ایران و مخصوص اروپا است. و اینم از پاورمون. خودش خیلی کوچیکه ولی خیلی قویه. این کابلا همین همش استفاده میشه. نه همش رو در نیار. خب آقا ما اولین اشتباهی که کردیم
این بود که پایه فنمون رو زیر مادربرد نصب نکرده بودیم. مادربرد رو دوباره باز کردیم و این پایه که اینجا می‌بینید رو ما زیر مادربرد نصب کردیم. الان همه چی ما آماده است. سی پی یو روش، مادربرد دوباره نصب کردیم، پایه‌های فن هم روشه. الان بریم برای نصب پاورمون. لیتس گو. خب آپدیت جدید. همه چیزو ما نصب کردیم. البته همه چیز مادربرد و پاور و سی پی یو منظورمون بود. آقا ولی به نظر من سخت‌ترین کار بستن کیس همین اینه که کابلا رو درست بزنید سر جا و این مرحله هم که بگذرونیم دیگه کم کم میرسیم به مراحل پایانی و کیس ما تمام میشه. سکانسی که شما دیدید تقریبا 1.5 ساعت گذشته و خودتون بیاد کیس رو ببینید. بچه‌ها ما فن سی پی یو رو اینجا بستیم، فن خود سیستم اینجا میاد این قسمت بالا. به این مرحله رسیدیم که ما باید خمیر بزنیم روی سی پی یو و بچه‌ها این فنی که ما خریدیم خودش هم از این خمیرای چه می‌دونم خنک کننده داشت ولی از اون استفاده نمی‌کنیم چون که من یه خمیر خریدم مدل MX6 و شنیدم که این MX6 خیلی بهتره واسه همین از این امتحان می‌کنم. ببین چجوری خمیر بزنم. کم یا زیاد داری می‌بینی این خود سی پی یو نیست. سی پی یو یه چیز کوچیک وسط این. آفرین. باید وسط بزنی. اینجوری بسه؟ اونجوری بزنی می‌تونه حالت نه بزن چقدر نه یکم بسه خوبه مطمئنی؟ آره اوکی دستکشار دارم مورد است خب بریم فن رو روش سوار کنیم. پیچاشو بیار بزنم بزن دست برا حواسم هست نبضش اوکیه نبض بیمار اوکیه کارتک نه اوکی بیوش کننده بیشتر کن چاقو فشار رم 13 رو 14 دمای مادربرد وایس مادربرد که دما نداره ما تازه اومد من حالا یه چیز گفتم میگه فشار رم حالا من یه چیز گفتم بعد رم فشار داره اگه می‌خواید به موفقیت برسی یه روز سی پی یو خودتو ببندی تلاش کن ما کارمون تموم شد. اوکی ما بریم کافیمون رو بزنیم همین ادامه دیگه. هر وقت خاصی 4-5 سیم مونده بزنه. بالاخره باید یاد بگیره دیگه. من و امیر آخه همش میریم چه میدونم چای میریم استراحت میکنیم بعد هر وقت بخوایم ویدیو بگیریم این دو تا آشغال میگیریم دستمون. دیمش یاد بدیم بهش. بعد یاد بگیره. آره همیشه استاکار کمک نمیکنه. استاکار باید مثل نظارت میکنه. میگه که if you wanna be successful do it. Just do it. I've been working on myself. I really try my best to change, but sometimes in a love fade, right? Maybe we. آقا کیس ما تقریبا تمام شد ولی ما الان یه مشکلی داریم. این الان فن سی پی یو که نصبه، این سه تا فن هم نصبه. بعد این سه تا فن ما می‌خوایم الان بس کنیم به سیستم مادربرد دیگه جا نداره و نیاز به تبدیل داریم و تبدیلش ما نداریم. فروشنده کیس هم برای ما نذاشت، یعنی درنش تبدیل فنا رو ما فردا توی مغازه میتونیم بخریم، یعنی اینکه من امشب تو آمازون سفارش بدم و امیدوار باشم که تا فردا به دستم برسه. ولی الان ما میتونیم رم و اس اس دی مون رو نصب کنیم. برای رم هم بچه‌ها ما دو تا رم 32 گیگ DDR5 6600 ام هرتز گرفتیم. درسته ام هرتز میگن نه؟ اون بگو مگا هرتز گرفتیم. بله من که بلد نیستم اون کلمه اولشو فقط میگم. وای این رم‌ها خیلی قولن، من عاشق اینا. بچا رمون هم سوار کردم. بعد هم یه مدل هم داشت روش RGB داشت ولی من اونو نگرفتم، گفتم که خیلی زیاد میشه، همه جای سیستم RGB داره خیلی زیاد میشه. حالا بریم سراغ SSD ما مدل سامسونگ 990 پرو چقدر کوچیکه باورم نمیشه. بابت همین از 330 رو پول دادم. این هم از سیستم ما تا به امروز، ولی تست نهایی و بستر نهاییشو مجبوریم فردا. بچه‌ها یک روز گذشت و SSD جدید ما اومد. SSD کروشال T700 پرو 2 ترابایت 12 گیگابایت سرعت خوندنشه و سرعت نوشتنش 11700 مگابایت، یعنی 11 گیگ سرعت انتقاله. و این SSD رو قراره که فقط برای درایو C استفاده کنم که بازی و فایلای دیگه که ما برای ادیت و چه می‌دونم هزار تا کار دیگه نیاز داریم خیلی سریعتر باز بشن و اصلا اذیتمون نکنه و باگ نکنه. خب آقا الان تمام قطعات سیستم جدید ما آماده است به غیر از کارت گرافیک. کارت گرافیکی که من میخوام بگم کارت گرافیک RTX 4090 ولی ما یه مشکلی داریم. مشکلی که ما داریم اینه که کارت گرافیک من تقریبا 4 هفته دیگه به دستم میرسه و تا 4 هفته دیگه من باید کارت گرافیک سیستم قدیمیم که کارت گرافیک RTX 2070 هستش رو استفاده کنم. ببین قبل از اینکه کارت گرافیک رو در بیاریم میخوام یه کاری بکنیم. من خیلی کنجکاوم ببینم که خمیر سی پی یوش هنوز هست یا نه. من مطمئنم که خمیر سی پی یوش اصلا کاملا سرویس شده، دیگه اصلا خمیرش خوش شده اصلا نیست.
سیستم رو تمیز کردیم، همه چیزش هم آماده کردیم، کارت گرافیکش هم دزدیدیم و این سیستم قدیمی منه. نمیدونم چیکارش کنم. شاید بدمش به داداشم، شاید هم بنازمش دور، شاید هم به عنوان سیستم دوم استفاده کنم. خب من اینو بخوابونم. وای ببین نسبت به اون سیستم قبلی اصلا غوله. فقط 9 تا فن من دارم میبینم. این از SSD جدید ما، یکی از سریع‌ترین SSD های موجود در بازار، یه خنک کننده روش داره. یعنی یه کاری میکنه که گرما که از این پایینه به بالا منتقل داده بشه و خود SSD همیشه سرد بمونه. خیلی قشنگه ظاهرش. بابت همین یه تیکه آهنی که روش گذاشتن 30 یورو پول دادم. خب بچه‌ها اینم از SSD ما. حالا بریم سراغ کارت گرافیک. کارت گرافیک هم اول ما باید اینجا رو باز کنیم. من میارمش کارت گرافیک رو اینجا. ببین این دوتا. نه اون نه این دوتا. امین تا حالا سیستم نبسته. حالا اولین سیستمش بود. من خودم 11مین سیستمم بود. داشتم تو تمام پروسه این ویدیو بهش یاد میدادم. تموم نشد. میریم تو سیستم الان. گو خوردم. غلط شد. تموم شد. همین الان میتونم اونجا یه کابل عوض کنم سیستم دیگه میفهمم. حواسم دیگه برق اومده عزیز. اوکی کارت گرافیک هم وصل کردیم. بعد بریم سیماش هم وصل کنیم به پاور. تمام. خب آقا ما به زور سیستم رو تونستیم اینجا نصبش کنیم و حتی کابلا همه چیز هم وصل کردیم به این مانیتوری که من اینجا دارم. همین الان آماده می‌خوام کانتر بزنم. حاجی خیلی ذوق دارم روشن شه ببینم چه شکلی میشه خودش. الان روشن می‌کنم. خب بچه‌ها ما این سیستم رو روشن کنیم. تا الان با کارت گرافیکش که کارت گرافیکش با من 1940 یورو آب خورده. فکر کنم سرجم 3.5 تا 4000 تا خرجش شد. بعد از تلاش‌های مکرر. این داخل رو ببین چقدر خوشگله. چقدر خوشگله. وای بچه‌ها همه با هم 3 2 1 مثلا یه دونش من باز کنم. یه دونش اینو بگیر. این بزرگه رو همیشه مشتری میکنه. آره نه اینا رو شما بکنید. آجی اونی که فوش گذاشتم بر نداری. نه اونو نه. زد کیس خراب. داری میکنی؟ دارم میکنم. بچه‌ها نگاه کنید این پایین یه پلاستیکه. اوکی اونی که فوش گذاشتم دیگه. اونو که نکنی. تو اینجا رو اینجا اینو فوش گذاشت. این بالا چی؟ نه بالا اوکی. من یه دونه. بچه‌ها این بالا رو من آنباکسینگ می‌کنم. صداشو بگی صداشو گوش بدید. اینم از سیستم الان باید ویندوز هم نصب کنیم که فکر کنم یه چند ساعت طول بکشه و من خیلی ازش راضیم. خیلی خفنه. کارت گرافیک 4090 هم که بیاد داخلش دیگه یه چیز اینجوری میشه. آقا یه آپدیت جدید. امروز روز بعده. مادربرد ما خرابه. بچا سیستمی که نصب می‌کنیم این لامپ فرانت پنل ما هی چشمک میزنه و همه چیز سیستم هم نصبه. ما حدس میزنیم که مادربرد خرابه. منم میدونم چرا خرابه. اونجا رو یادت میاد یه دکمه افتاد تو قسمت سی پی یو مادربرد. تو انداختی؟ بله. دیدیم که اولین پیچ‌ها رو ما روی مادربرد رو نصب کنیم. ریدم یه پیچی من ریدم 17 تا پیچ از آسمون دیگه نمیفته. من انداختم. دکمه‌ام که نه. من چرا میگم دکمه؟ یه پیچ افتاده بود تو قسمت سی پی یو. بچا یه قسمت از سی پی یو کنده شده بود. بعد من حدس زدم که این شرکتی اینجوریه. من حدس میزنم اون خرابه. من حدس میزنم تو دفعه بعد نزدیک مادربرد نشد. من دفعه بعد میرم توی اتاق دیگه تمام شد بهم بگو تمام شد. همکارام هم سر کار همین رو بهم میگن. الان بعد چیکار کنیم؟ الان بعد گرافیک رو در بیاریم، کل این کابلی که بهش وصله همه رو در بیاریم، سی پی یو هم در بیاریم، مادربرد رو در بیاریم، پس بدیم. یه مادربرد جدید من سفارش دادم، اونم پس فردا میاد. الان بعد اینو باز کنیم و پس فردا که مادربرد جدید اومد اون رو روش نصب کنیم و ببینیم که کار میکنه یا نه. خب آقا مشکلمو الان پیدا کردیم برای از اینکه سی پی یو رو در آوردیم و خودتون ببینید پایین سمت راست یه دونه نقطه است. این قسمت از مادربرد ما آسیب دیده، یعنی قسمتی که سی پی یو میاد روش. واسه همین مادربرد دیگه به درد نمیخوره. مادربرد دیگه خراب شده. فقط به خاطر اینکه یه پیچ از دست افتاد توی مادربرد 290 یورو ضرر کرد. خب وسیله‌های کامپیوتر ما هم رسید و خودتون ببینید که ما چی گرفتیم. یه دونه فن جدید برای سی پی یو و یکی از خفن‌ترین فناست که الان بهتون نشون میدم و یه دونه مادربرد جدید که واقعا این مادربرد پشم ریزونه. بچه‌ها این مادربرد روگ ماکسیموس Z790 هرو ایسوس، یعنی بهترین مادربردی که الان توی بازار وجود داره. نسبت به مادربردهای معمولی خیلی سنگینه. بریم اول از همه وزنش بکنیم. هولی شیت 4 کیلو این مادربرد و قیمت این مادربرد هم بچه‌ها 3 برابر قیمت مادربرد قبلیه. این مادربرد تقریبا 800 یورو بود ولی آف خورده بود. من خریدم 650 یورو. حالا بریم برای آنباکسینگش. لیتس گو.
ایول به مادربرد قبلی بچا تو پلاستیک بود ولی خب این از این محافظه رو گذاشتن دیگه اصلا تو پلاستیک اونجا اینجاش هم نیست. چیز میاد. اینجاش باید یه متن چیزی بیاد. اینم جای سی پی شه، 4 تا جای رم و همه چیش خیلی خفنه. خب این از مادربردمون، اینم از فن جدیدمون که بریم و فن جدیدمون هم آنباکسینگ کنیم. فن کره سر H150 و خوبیش اینه که اینجا یه دونه دیسپلی داره، یعنی تو این دیسپلی هر کاری که بخوام میتونم به نمایش بذارم ولی خب هدف من اینه که دمای سی پی رو اونجا به نمایش بذارم، یعنی دوست دارم همیشه بدونم که سی پی اون شاید داغه. خب آقا بریم برای آنباکسینگش. من این سی پی رو خیلی دوست دارم، نه به خاطر اینکه گرونه، نه به خاطر اینکه خوشگله، به خاطر دیسپلیش. تمام هدف از خرید این فقط دیسپلیش بود. ولی فناشو جداست، فنا رو خب سوار می‌کردی. چقدر کارمندای این شرکت گشادن. آقا این از فناشه، میزنن فنا. بچه‌ها هم از خنک کننده سی پی مونه. این جلو بهتون گفتم دیسپلیه و اینجا رو ببینید، حتی فرم اینجاش هم خیلی خوشگله. بچه‌ها این خنک کننده سی پی که از قبل هم روش هست، یعنی دیگه نیازی به ژل و اینجور چیزا نباید داشته باشه. کلی خرت و پرت هم توی کارتونش هست. این چیه؟ این برای کنترلشه. این برای کنترلشه. بعد این چی؟ تبدیل هم داره برای لامپشه. تبدیلشه. آره آقا خیلی باحال حال کردم. به نظر من تصمیم خیلی خوبی بود. حالا بریم برای نصبش. خب آقا اینم از مادربرد ما، اگه بخوایم توی دست بگیریمش و خیلی خفنه. حتی پشتش هم بچه‌ها یه دونه محافظه زدن که مادربرد راحت سرد بشه و این لایمایی که این زیر هست خراب نشن. و همین این چیه؟ شرکت ایسوس سر این مادربرد یه حرکت خفنی زده، یه دونه پارتی داده. من اول فکر کردم مثلا مربوط به صدای چیزیه، ولی اینجاشو نگاه کردم دیدم برای SSD، یعنی جای SSD اضافه داری. بعد خیلی عجیبه، یه دونه فلش هم مثلا توی پاکتش هست. احتمالاً درایوراشه. آره دم ایسوس گرم واقعا. کابلا و چیزای دیگه. وای فایش هم همراهشه. آره. آنتن وای فای و کل وسیله‌اش هم اینجا. بچه‌ها چند روز از آخرین سکانسی که شما دیدید گذشته و ما تونستیم بالاخره مادربرد رو نصب کنیم. راستی یه چیزام بهتون بگم، من حتی یه دونه فن جدیدم براش گرفتم که اون فن هم شما دیدید و رمام عوض کردم. یعنی هم مادربرد عوض کردیم، هم رم عوض کردیم و هم سی پی یو رو دوباره نصب کردیم. چون که بار اولی که مادربرد خراب کردم سی پی یو خراب شده بود، یعنی سرجم نزدیک به 1000 یورو ضرر کردم. ولی بریم استارتشو بزنیم، بریم روشنش کنیم. لیتس گو. و چرا اینجوریه؟ پشتش بکنم آفه. این دهنتو امین. بابا امین بچه پشتشو آف کرده. الان بریم استارتشو بزنیم. و به به آقا اینا ما سیستم جدیدمون. من بازی فورتنایت هم الان روش نصب کردم و خیلی روونه. الان FPS ما تقریبا بین 400 تا 500 ولی یه لحظه به 1000 هم رسید و اینو در نظر بگیرید با سیستم قبلی با همین گرافیک و کورای 9 9900 من FPS هم تقریبا 160 بود ولی خیلی لگ بود، یو لگ میشد. ولی خب با این سیستم اصلا لگ نداره و FPS هم تقریبا بین 300 تا 500 داره بهم میده. بچه از سرعت انتقال فایل بخوایم صحبت کنیم، 906 مگابایت در ثانیه و حجمی که من الان باید انتقال بدم 1.4 ترابایته. تو نیم ساعت تمام میشه. شما در نظر بگیرید از یک هارد اکسترن من دارم انتقال میدم به این سیستم. ولی یعنی اگه من بخوام تو خود سیستم یه چیزی انتقال بدم فکر کنم سرعتم به 5 گیگابایت در ثانیه هم برسه. خب آقا تقریبا این 1.4 ترابایت بعد از همون 28 دقیقه تمام شد و الان بیاید یه تستی بکنیم. ما الان اینجا یه دونه فولدر داریم به اسم تیم رد، تیم قرمز. 181 گیگابایت حجمشه. الان من اینو کپی کردم، میخوام اینو الان انتقال بدم به گوشه ویدیو. سرعت انتقالش 3.5 گیگابایت در ثانیه و آقا من اینو سریع کنسلش کنم ولی تو این تایمی که من کنسلش کنم کلی چیز فکر کنم انتقال داد. حالا دوباره سرعت انتقال رو ببینید. خوشم اومده. یه بار الان 4 گیگ هم بود. بعضی وقتا به 6 گیگ هم میرسه. ولی ثابت 3 گیگ در ثانیه. این میدونی کدوم هاردته؟ اون هارد دومی است که 4 ترابایته ولی سرعتش 7. سامسونگ تا. آفرین. اگه ما بخوایم رو هارد اولی اون که سرعت انتقالش تا 12 گیگابایت این تست انجام بدیم قطعاً به 7 تا 8 گیگابایت در ثانیه میرسیم و الان اگه بخوام فایل انتقال بدم نگاه کن سرعت انتقال فایل از درایو دی به درایو سی 3.9 گیگابایت در ثانیه. بچه‌ها من ویدیوها رو که می‌خواستم مثلا باز کنم تو درایو دی که قبلا میرفتم چون که HHD بود توشه رو که باز می‌کردم چند ثانیه بعد وای می‌سادم تا ویدیوها بیان و میتونستم بازشون کنم. ولی الان با یه همچین سرعتی اصلا آدم احساس می‌کنه که یه چیز انداخته بین کره و کرم گرم کرده. یعنی قشنگ اینجوری داره سر می‌خوره میره. این واسه ویدیو امروز حتما برام نظراتتون رو راجع به این ویدیو بنویسید و بنویسید که اگه شما جای من بودید چه سیستمی می‌بسیدید. به نظر من این سیستم کارت گرافیکش هم که به دستم برسه اونم نصب کنیم میشه یکی از قوی ترین سیستم‌های ایران. عشق کنید، عشق بگیرید. دم بچه‌هام گرم، امیر و امین که بهم کمک کردن. بعد تا ویدیو دیگه. بای بای.